خب بچه ها بریم خونه. آره من آمادم. برو بریم. منم. خوب شد با هم اومدیم خونه. آره واقعا دلم براتون تنگ شده بود. منم همینطور، با هم بودن بهترینه. بچه ها بریم قهوه. بخوری. به چه قهوه بامزه. بخوریم لذت ببریم. چطور؟ عالیه. بازم میخوام. منم. خب بچه ها بریم آشپزی کنم. آره من آمادم. من هم. چی درست میکنی؟ منم میام. بریم. خوب دوست ساغزای خوبی بپزم. خب دوستا بخوریم. چطور خوشمزه. نوش جان کنم. خب بچه ها بسه، بریم بیرون از سواری. آره اسب سواری. منم میام. من آمادم. خب بچه ها الان اسب سوار شدم، بریم لذت ببریم، با هم بخندیم بدیم. آره باحاله. وای چقدر سریع. دوستان جای خوبی آمدیم. بریم جای دیگه. چطور؟ آره ایده خوبیه. خوب رفیقا جای خوبی هست، بریم اونجا بشینیم. آره خوبه. منم آماده‌ام. به به چی جای خوبی. لذت میبریم. چطور؟ بچه ها بریم بالای کوه. چطور؟ آره عالیه. منم آمادم. بریم. این منظره فوق‌العاده است نه؟ آره اما کجا بریم؟ اون دره سرسبز اون پایینه. دوستا با هم قهوه بخوریم. آره قهوه نوشابه کننده است. قهوه بودن بهترینه. درسته انرژی میده. خب بچه‌ها قهوه نوشان کردیم، الان کجا بریم؟ بریم اون قله رو. اول قهوه تموم شد. باشه راه میافتیم.